سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دریم در خدمتتونم. تو این ویدیو میخوایم در مورد پروتکل DHCP صحبت کنیم، Dynamic Host Configuration Protocol. ببینیم که این پروتکل به چه نحوی کار میکنه و همچنین میکروتیک رو به عنوان یک DHCP کلاینت میخوایم توی این ویدیو کانفیگ کنیم. خیلی ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتین اون رو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. ما اگر یه شبکه‌ای داشته باشیم مشابه شکلی که اینجا داریم، یعنی یک سویچ داریم و چند تا سیستم به اون متصل هستن. فرض کنیم میخوایم یه رنج IP برای این سیستم ها در نظر بگیریم که این سیستم ها با هم دیگه از طریق این IP ادرس ها ارتباط داشته باشن. به عنوان مثال رنجی که در نظر گرفتیم 892.168.20/24 و میخوایم به این سیستم ها آدرس بدیم. یه روش اختصاص دادن آدرس IP ها به این سیستم ها اینه که بیایم به صورت استاتیک این کار رو انجام بدیم. یعنی بریم روی تک تک این سیستم ها قسمت تنظیمات IP شون رو بیاریم و مشابه شکلی که اینجا داریم بهشون آدرس IP اختصاص بدیم. به عنوان مثال اومدیم به یکی از این سیستم ها آدرس 192.168.2.11 رو اختصاص دادیم. سابنت ماسکش /24 یا همون 3.255.1.0. دیفالت گیتویش هست 192.168.2.1 که این آدرس مسلماً آدرس روتری هست که به این شبکه متصل هست و آدرس های DNS سرور رو هم 888 و 9999 در نظر گرفتیم. اگر تعداد سیستم هایی که ما توی شبکه داریم کم باشه، روش اختصاص دادن آدرس های IP به صورت استاتیک مشکلی نداره و شدنیه. اما اگر سیستم های تو شبکه ما زیاد باشه، فرض کنید شما 50 تا 60 تا سیستم دارین که تو این شبکه هستن، اون موقع اختصاص دادن آدرس های IP به صورت استاتیک یا به صورت دستی کار خیلی سختی میشه. شما باید به این 50 تا یا 60 تا سیستم یا تعداد بیشتری که تو شبکه‌تون هست یکی یکی وصل بشین یا مراجعه کنید و این تنظیمات رو روش انجام بدین. ممکنه یه حالت بدتر از اون هم براتون پیش بیاد، این که مجبور باشین اون رنج 192.168.20/24 رو به هر دلیلی عوضش کنیم. فرض کنیم قرار این بشه 192.168.5/24. باید یکی یکی به تمام اون سیستم ها وصل بشین و این آدرس ها رو تغییر بدیم. پس برای زمانی که شبکه شما بزرگ هست و یا برای اینکه تغییرات تو شبکه‌تون آسان‌تر بشه، بهتره یه راه حل دیگه‌ای وجود داشته باشه. اون راه حل چیه؟ DHCP یا Dynamic Host Configuration Protocol. به جایی که ما اون تنظیمات رو بیایم به صورت دستی انجام بدیم، میشه از پروتکل DHCP استفاده کنیم تا بیایم اون اطلاعات رو به صورت اتومات به دست بیاریم. حالا این پروتکل DHCP چه اطلاعاتی رو به صورت اتومات در اختیار سیستم ها قرار میده؟ اولین اونها و مهمترینشون IP ادرسه. به عنوان مثال آدرس 192.168.2.10 رو میتونه به یه سیستم اختصاص بده. دومین فیلدی که میتونه در اختیارتون قرار بده یا در اختیار سیستم ها قرار بده میشه سابنت ماسک. اطلاعات دیگه که میتونه در اختیارتون بذاره دیفالت گیتوی شبکه یا همون روتره که تو شبکه‌تون وجود داره آدرس IP شه. آدرس IP DNS سرورها رو میتونه در اختیار کلاینت ها قرار بده و یک سری اطلاعات اضافی مثل اطلاعات تایم سرورها، TFTP سرورها و موارد دیگه. میخوایم ببینیم که پروتکل DHCP به چه نحوی کار میکنه و DHCP سرور چطور اون اطلاعات رو در اختیار کلاینت ها قرار میده. فرض کنیم ما یه شبکه‌ای مثل این شکل داریم. یه PCB رو در نظر بگیرین که شما اینو میاین از طریق یک کابل به یه سویچ شبکه وصلش میکنین. وقتی که این کار رو انجام میدین، فرض کنید این PCB روشن هم هستش. PCB اگر روی این تنظیم شده باشه که اطلاعات رو به صورت اتومات به دست بیاره، یعنی از طریق DHCP قرار باشه اطلاعات رو به دست بیاره، یه پیامی تولید میکنه به اسم DHCP دیسکاور. این پیام کار اصلیش اینه که دنبال DHCP سرور میگرده. این پیام اصطلاحاً یک پیام همه پخشی هستش. وقتی که به سویچ میرسه، سویچ اینو از تمام پورت های دیگرش غیر از اون پورتی که دریافت کرده ارسال میکنه. همه سیستم هایی که متصل به اون سویچ هستن یا همه دیوایس هایی که متصل به اون سویچ هستن این پیام رو دریافت میکنن، از جمله DHCP سروری که شما توی شبکه دارین. DHCP سرور وقتی که این پیام رو دریافت کردش، میاد یک پیامی در جوابش ایجاد میکنه و ارسال میکنه به اسم DHCP offer. یعنی میاد یک آدرس IP رو در نظر میگیره برای اون سیستم و از اون سیستم میپرسه این آدرس IP مناسبت هست یا نه. و این پیام هم دوباره پیام همه پخشی هستش، یعنی سویچ اون رو از همه پورت هاش غیر از پورتی که دریافت کرده ارسال میکنه.
PCB هم این پیام رو دریافت میکنه، در جوابش میاد یه پیام DHCP request میفرسته، یعنی میگه اون آدرس IP که برای من در نظر گرفتی 212 اوکی هست. دوباره این پیام رو به صورت همه پخشی میفرسته، سویچ اینو برای همه ارسال میکنه، DHCP سرور هم این پیام رو دریافت میکنه. DHCP سرور در جوابش میاد یه DHCP ACK میفرسته، میگه این آدرس IP رو برای تو در نظر گرفتم و یک سری اطلاعات دیگه هم همراهش ارسال میکنه، اطلاعاتی مثل همون IP DNS سرورها و موارد دیگه که دیدیم با هم دیگه. وقتی که DHCP سرور میخواد اون آدرس رو رزرو کنه برای PCB، همون آدرس 192.168.2.12، شناسه‌ای که استفاده میکنه DHCP سرور برای رزرو کردن اون آدرس IP مک ادرس کارت شبکه PCB هستش. یعنی میاد میگه این آدرس IP برای این مک ادرس رزرو شده. این پیام DHCP ACK هم یک پیام برودکست هستش و وقتی به سویچ میرسه، سویچ اون از همه پورت‌هاش غیر از پورتی که دریافت کرده ارسال میکنه، PCB هم اون پیام رو دریافت میکنه و الان دیگه PCB یه آدرس IP داره، یعنی همون آدرس 192.168.2.12/24 که با اون میتونه با بقیه سیستم های تو این شبکه ارتباط برقرار کنه و یا به اینترنت دسترسی داشته باشه. 4 تا پیامی که اینجا رد و بدل شد بین کلاینت و سرور، بین DHCP سرور و DHCP کلاینت، به ترتیب دیسکاور، آفر، ریکوست و اکنالج بودن که اگر حرف اول همه اینها رو در نظر بگیریم میشه DORA که اصطلاحاً بهش میگن دورا. توی ساختار شبکه‌ای که با هم دیگه دیدیم، میکروتیک یا همون روتر OS سیستم عاملی که روی میکروتیک وجود داره میتونه نقش DHCP سرور رو هم داشته باشه. تو این حالت دیگه ما نیازی نداریم که یک DHCP سرور اختصاصی تو شبکمون داشته باشیم. همون روتر OS یا همون میکروتیک که تو شبکه ما هست، روتر هم هست، میتونه نقش DHCP سرور رو هم برامون ایفا کنه. نکته مهم دیگه‌ای که باید در مورد پروتکل DHCP بدونیم اینه که DHCP داخل یک برودکست دومین کار میکنه. مثلا اگر ما یه شکلی شبیه این داشته باشیم، یه شبکه‌ای شبیه این شکل داشته باشیم، 2 تا لن داریم که به 2 تا اینترفیس متفاوت این روتر وصل شده. برای یه لنمون اومدیم 192.168.2.0/24 رو در نظر گرفتیم. برای لن دوممون اومدیم رنج IP 192.168.4.0/24 رو در نظر گرفتیم. حالا فرض کنیم یک سیستمی توی شبکه سمت چپ ما میاد یه پیام برودکست میفرسته شبیه پیام هایی که توی DHCP بودن، پکت هایی که توی DHCP ارسال میشد. سویچ اینو گفتیم میاد از همه پورت های خودش غیر از پورتی که اون پیام رو دریافت کرده ارسال میکنه. یکی از اون پورت ها پورتی هست که روتر بهش متصله. اما روتر وقتی که این پیام رو دریافت میکنه دیگه اون پیام رو اجازه نمیده از پورت های دیگهش خارج بشن. یعنی اصطلاحاً میگیم روترها جلوی ترافیک برودکست رو میگیرن. پس به هیچ وجه این پیام که برودکست هستش از روتر رد نمیشه و وارد شبکه سمت راست نمیشه. حالا این مورد چرا اهمیت داره؟ از این لحاظ اهمیت داره که پکت های DHCP برودکست هستن. پس ما اگر یک DHCP سرور توی یکی از این 2 تا شبکه داشته باشیم، نمیتونه این DHCP به کلاینت هایی که توی شبکه دیگه هستن سرویس بده. البته یک حالتی وجود داره که ما میتونیم روتر رو به عنوان DHCP ریلی ایجنت کانفیگ کنیم که در مورد اون ما اینجا صحبت نمی کنیم. میکروتیک علاوه بر این که میتونه نقش DHCP سرور رو تو شبکه داشته باشه، میتونه نقش DHCP کلاینت رو هم داشته باشه و بعضی موقع‌ها لازم هست که اینطوری باشه. فرض کنیم ما یه ساختار شبکه‌ای شبیه این داریم، رنج IP 192.168.2.0/24 رو برای این شبکه در نظر گرفتیم. میکروتیک میتونه DHCP سرور باشه برای این لنی که بهش متصل هست، به یکی از اینترفیساش وصل هست و به سیستم هایی که توی این شبکه هستن آدرس IP اختصاص بده. مثلا IP 192.168.2.12 رو میکروتیک اومده به یکی از این سیستم ها اختصاص داده. همزمان میکروتیک میتونه روی یکی دیگه از اینترفیس هاش نقش DHCP کلاینت رو داشته باشه. فرض کنیم یکی دیگه از اینترفیس های این میکروتیک به یک مودم وصله و یا اینکه مستقیم به سرویس پرووایدر متصل هست و روی اون اینترفیسش میتونه یک آدرس به عنوان مثال پابلیک دریافت کنه. آدرس فرضاً 5555 رو به عنوان DHCP کلاینت دریافت کرده از سرویس پرووایدر. یه آزمایش داریم ما اینجا. ما یک ساختار شبکه‌ای داشتیم تا الان که به این صورت بوده.
روتر میکروتیکمون رو از طریق اتر 2 اومدیم به پی سی مون وصل کردیم. روی روترمون آدرس 192.168.21/24 رو ست کردیم روی اتر 2 و روی پی سی مون اومدیم 192.168.22/24 رو ست کردیم. کاری که میخوایم حالا انجام بدیم اینه که بیایم اتر 1 روترمون رو وصل کنیم به یک مودم ADSL و یا یک مودم TDLT و یا هر دیوایسی که میتونه به ما اینترنت اکسس بده. بعد بیایم روی اتر 1 مون یک DHCP کلاینت کانفیگ کنیم تا روتر ما روی اتر 1 یک IP رو به صورت داینامیک دریافت کنه. وقتی که IP رو دریافت کرد یک سری اطلاعات دیگه مثل DNS، دیفالت گتوی و موارد دیگه رو هم دریافت میکنه. میریم چک میکنیم ببینیم این آدرس ها رو گرفته و اینکه چه آدرس هایی رو دریافت کرده. آخر سر هم روی روترمون تو محیط ترمینال چک میکنیم ببینیم پینگ 888 که یک آدرس پابلیک هست و داره و اینکه پینگ google.com رو داره یا نه. بریم با هم دیگه این آزمایش انجام بدیم. من میام از طریق وینباکس به میکروتیکم وصل میشم. میرم تو قسمت اینترفیسز نگاه میکنم میبینم که اتر 1 من تو آر نوشته کنارش یعنی رانینگ، اتر 2 منم رانینگ. میام روی اتر 2 دابل کلیک میکنم و نیمش رو ادیت میکنم برای اینکه راحت‌تر متوجه بشم که این اتر 2 به کجا متصل هست و بعداً یادم باشه. یه داش پیسی به انتهاش اضافه کردم. روی اتر 1 هم که رفتم وصلش کردم از طریق کابل به روتر بالا دستی که حالا این میتونه برای شما مودم TDLT و یا مودم ADSL باشه یا مودم VDSL باشه. اینجا می‌نویسم داش آپلینک. این یعنی عملاً آپلینک من از طریق اتر 1 هم میخوام به اینترنت دسترسی داشته باشم. این اسما مهم نیستن که چی می‌نویسین، فقط این به خاطر اینه که وقتی به روترتون وصل بشین خیلی راحت‌تر یادتون باشه که اینها به صورت فیزیکال به کجا وصل شدن. بعد از اینکه از اتصال فیزیکال اینترفیس ها مطمئن شدم، آزمایش از من خواسته بود که روی اتر 1 هم که وصل شده به مودم بالا دست من بیام یه DHCP کلاینت ران کنم. برای اینکه DHCP کلاینت رو ران کنم میرم توی IP DHCP کلاینت. توی این پنجره میتونید تنظیمات DHCP کلاینت رو انجام بدید. من میام روی به علاوه کلیک میکنم، میگه که DHCP کلاینت رو روی کدوم اینترفیست میخوای ران کنی. من اتر 1 هم متصل به مودم هست. میام اتر 1 رو انتخاب میکنم. چند تا گزینه داره اینجا. گفته میخوای DNS هایی که روتر بالا دستی یعنی مثل همون مودم در اختیارت میذاره رو استفاده کنی؟ میگم آره. گفته اگر NTP داد چی؟ میخوای از NTP سرورمون استفاده کنی؟ میگم آره. این گزینه آخری هم گفته میخوای یه دیفالت روت اضافه بشه توی روتینگ تیبلت؟ گفتم آره. یعنی اینکه 000/0 که همون دیفالت گتوی یا دیفالت روت میشه رو میاد تو روتینگ تیبل میکروتیک براتون اضافه میکنه و دیفالت روت شما میاد اشاره میکنه به عنوان مثال به روتر ADSL تون. همه اینا رو که همون حالت بیش‌فرض هست قبول میکنم و رو اوکی کلیک میکنم. شروع میکنه سرچ کردن. خیلی سریع DHCP سرور بهش جواب میده، یه IP اختصاص میده. یعنی کل اون فرایند دورا که با هم دیگه دیده بودیم خیلی سریع اتفاق میفته. الان DHCP سرور آدرس 192.168.238/24 رو داد به من. آزمایش چند تا چیز از من خواسته بود. یکی گفته بود چک کنیم ببینیم چه DNS سروری به شما اختصاص داده اون DHCP سرور. من میرم توی قسمت IP DNS نگاه میکنم. تو قسمت داینامیک سرورز برای من اومد. یه لحظه اول نشون نمیدادش، هنوز صفحه کامل لود نشده بود. اینجا DHCP سرور من به من آدرس IP های 888.999 رو به عنوان DNS سرور اختصاص داده. خود من هم میتونم اینجا یه سری سرورها اضافه کنم. اینا به صورت داینامیک اومده و من نمیتونم ادیتشون کنم. پس این DNS سرورهایی است که DHCP سرور به من داده. مورد دیگه اینجا اگه دیده باشین اینم یس بود، اد دیفالت روته، یعنی یه دیفالت گتوی به من اختصاص داده. اون هم به صورت اتومات میره تو روتینگ تیبل روتر من اضافه میشه. من میرم تو IP روتس. اینجا نگاه میکنم میبینم یه روتی اضافه شده نوشته 000/0. این همون دیفالت گتوی هست. گتویش چیه؟ 192.168.63.1 یعنی همون مودم من.
از طریق چی قابل دسترسه؟ از طریق اتر 1 داش آپلینک قابل دسترس است. تو پنجره DHCP کلاینت اگر من بیام روی این سطر دابل کلیک کنم، برم تو تب آخر که تب استاتوس هست، این اطلاعاتو میاد برای من نشون میده. آدرس آی پیم چیه، دیفالت گتوی هم چیه، DHCP سروری که اینا رو به من داده 631 که همون گتوی من هست. گفته بعد چقدر اکسپایر میشه. این نکته‌ای که وجود داره، این آدرس آی پی ها رو DHCP سرور اصطلاحاً میگن اجاره میده، لیز میده. این بعد یه تایمی اکسپایر میشه و DHCP کلاینت خودش به صورت اتومات میره و اینو تمدیدش میکنه. DNS سرورهایی که در اختیار من قرار داده 888 و 999 هن. NTP سرورهایی هم که در اختیار من قرار داده این دوتا هستن که این یکی پرایمریه و این یکی هم سکندری. آزمایش از من خواسته بود که پینگ چند تا آدرس و آدرس آی پی رو بگیرم، ببینم که روترم اینترنت داره یا نه. من میام روی نیو ترمینال کلیک میکنم، پنجره ترمینال برای من باز میشه. اینجا مینویسم پینگ 888، اینتر میزنم، میبینم که پینگ 888 رو دارم. حالا برای اینکه چک کنم ببینم DNS سرور هام هم اوکی کار میکنه یا نه، میام پینگ یه آدرس مثل google.com رو هم میگیرم، میبینم که برای من ترجمه رو انجام داد. 216 239 3820 ترجمه اس به آی پی رو و پینگش رو هم دارم. پس من روی روترم الان اینترنت رو دارم. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.